با سلام و درود مجدد خدمت همه دوستان عزیزم، امروز با ششمین درس از سری ویدیوهای آموزش زبان انگلیسی برای پارسی زبانان عزیز در خدمتتون هستم. امروز ببینیم در مورد چی قراره کار کنیم: اسامی مفرد و کاربرد ای و ان. خب اول اینکه من توضیح بدم در مورد ای و ان، یک مختصر توضیحی بدم. ای و ان، بچه ها، ما توی انگلیسی به اینا میگیم حروف تعریف نامعین. حالا کی استفاده میشه این حروف تعریف نامعین؟ زمانی که من میخوام یه چیزی رو معرفی کنم، یا اینکه بخوام بگم از اون شی، از اون چیزی یک دونه دارم، من میتونم از این حروف تعریف نامعین استفاده کنم. هر دوتاش به معنی یک هست. خب حالا کی اینو استفاده میکنیم یا کی اینو استفاده میکنیم، تو اسلایدهای بعد متوجه میشیم. بذارین مثال بزنم قبل از اینکه بریم اسلاید بعدی. مثلا من میخوام بگم یه چیزی رو میخوام معرفی کنم، میخوام بگم این کامپیوتره. It is a computer. اوکی. میخوام بگم این یه دونه سیبه. It is an apple. اوکی. یا اینکه میخوام مثلا شغل خودم رو بگم. I am a teacher. اوکی. خب پس a و an حرف تعریف نامعین هست. بریم سلاید بعدی. خب حالا ببینید بچه، من یه سری کلمه براتون آوردم با تصویر و توی همه اینا اگه دقت کنین از هر کدوم یه دونه داریم دیگه، پس ما میتونیم ای یا ان رو استفاده کنیم. حالا اگه به همه این کلمات و تصاویر نگاه کنید، به کلمات نگاه کنید، قبل همشون ای اومده. چرا ان نیومده؟ الان بهتون میگم. ما ای رو بچه زمانی قبل از یک اسم استفاده میکنیم که اون حرف اول اون کلمه حرف صدادار نباشه. حرف صدادار چیه؟ تو اسلاید بعدی بهتون میگم. خب بریم بخونیم اینا رو. آها ببخشید، یه چیز دیگه قبل از اینکه بخوام بخونم، یه نکته تلفظی رو بهتون بگم تا یادم نرفته. این حرف ای بچه ها به دو صورت میتونه تلفظ بشه. هم میتونیم بگیم ای بوک، هم میتونیم بگیم ای بوک. هر دوتاش درسته. خب شروع میکنم به خوندن. A book یا A book. A key. خب من ترجمه هاشو نگفتم، حالات تصاویر گویاست. یه دونه کتاب، یه دونه کلید. A pencil یه دونه مداد. A pen یه دونه خودکار. A chair. اینم دقت کنید بچه، chair رو نخونید، chair درسته. یه دونه صندلی. A sink یه دونه سینک ظرفشویی. A table یه دونه میز. خب پس این شد یه سری اسامی با کاربرد A. بریم اسلاید بعدی که حروف صدادار رو متوجه بشیم. خب حروف صدادار در انگلیسی بچه، 5 تا حرف صدادار ما توی انگلیسی داریم. خب A, E, I, O, U. زمانی که کلمه ما با این 5 تا حرف شروع بشه و صداش، البته شما چون هنوز قوانین فونتیک رو نمیدونید، من وارد بحث تلفظ نمیخوام بشم، فعلا در همین حد بدونید وقتی که با این حروف شروع میشه، ما به جای ا ان مجبوریم بذاریم. چرا؟ الان ببینید توی خوندن متوجه میشیم. اگه من الان کلمه اپل رو بخوام با ای بگم، تلفظش خیلی سخت میشه. ای اپل مثلا. به خاطر اینکه تلفظ راحت تر بشه، این ای شده چی؟ ان. پس یه بار دیگه من تکرار میکنم، زمانی که کلماتمون با حروف صدادار شروع میشه، که حروف صداداری 5 تا هستن توی انگلیسی، ما به جای این که از ای استفاده کنیم بگیم یک دونه از اون سیب، یک دونه از اون تخم مرغ، به جای ای چی میذاریم؟ ان میذاریم. خب من شروع میکنم به خوندن. An apple. An egg. An umpire یه داور. An orange.
یه دونه پرتقال، ان ایگلو، یه دونه از این خونه های اسکیمو. خب بچه ها، من طبق ویدیوهای قبلی چون میخوام تایم فیلم طولانی نشه اسلایدار رو سریع رد میکنم، ولی شما حتما باز تکرار میکنم، برگردین و بخونید و تکرار کنید و خلاصه که تمرین کنید. یادگیری زبان به تمرین نیاز داره. خب exercise time، زمان تمرین. Fill the blanks with A or an. گفتم که جاهای خالی رو با A یا an پر کنید. من اینجا تعمدن بچه ها کلماتی جدا از اون کلمات اسلاید قبلی بهتون دادم تا هم دامنه لغتتون زیاد بشه، هم این که همین دیگه دامنه لغتتون بیشتر بشه. خب برای شماره یک به من بگین که A لازم داریم یا an. مطمئنم همه تون درست گفتید. این حرف صدا داره؟ نه. پس چی باید بذاریم؟ A. خب شماره دو چی؟ A computer یا an computer؟ آفرین، A computer. خب بگریم یه حرف صدا دار پیدا کنیم. آه، number 7. شماره هفت، air conditioner. باید بگم A یا an؟ آفرین، an air conditioner. خب بقیه شد دیگه خودتون انجام بدین. اگر هم سوالی دارید حتما بپرسید. تا ویدیوی بعدی همه تون رو به خدای بزرگ میسپارم. Good luck، موفق باشید. See you، به امید دیدار.